بسم الله الرحمن الرحیم. سره له دې چې د اسلام مبارک دین د ژوند په ټولو برخو کې ښځو ته خپل حقونه ورکړي او حدودات یې معلوم دي، خو بیا هم کله کله په یو شمېر برخو کې پر وړاندې ننګونې راپورته کیږي. روغتیا، ښوونه، روزنه او اقتصاد هغه برخې دي چې د میرمنو ونډه پکې د نورو په پرتله بارزه ده. په داسې حال کې چې په تیرو څه باندې 4 کلونو کې د افغان سوداګرو میرمنو لپاره یو شمېر برخو کې اسانتیاوې رامنځته شوې، خو په ځینو نورو برخو کې د کلتوري شرعي محدودیتونو او د وخت د تقاضاو له امله له خنډونو سره مخ شوي. دا چې په اسلام کې د ښځینه‌و د سوداګرۍ اهمیت او ارزښت څه دی، افغان ښځینه سوداګرې په اوسني چاپریال کې خپل ځان څومره ویني او د افغان ښځینه سوداګرو غوښتنې او وړاندیزونه څه دي، دا او ګڼې نورې پوښتنې به نن په ځانګړې خپرونه کې ځوابوو. زموږ نننۍ خپرونه په اسلام کې د ښځینه‌و د سوداګرۍ اهمیت او ارزښت ته ځانګړې شوې ده. زه بېنظیر محمدي یم او د نن بحث د پنل میلمنې مو دي د پوهنتون استاد آغلې عابده مجیدي شفیق، د الفجر فرح پراختیایي بنسټ مسؤل آغلې فرح مجاهد او د ښځو د حقونو فعاله آغلې تفسیر سیاپوش. دغه راز را سره په استودیو کې هم درنو خویندو ګډون کړی دی. تاسو درنو میلمنو، خویندو ګډونوالو او تاسو درنو لیدونکو ته ښه راغلاست و. مستری مشید. خانم شفیق، بحث از شما آغاز میکنیم. خب به نظر شما تجارت زنان از دیدگاه اسلام چه ارزش و چه اهمیتی دارد؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم. در قدم نخست خدمت شما و خدمت مهمانان عزیز و تمام خواهرانی که در استودیو با ما هستند و تمام شنوندگان تلویزیون طلوع، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. امیدوار هستم که همگی صحتمند باشند و از این داشته های برنامه ما مستفید شوند و کوشش میکنیم که سوال هایی که شما در مورد میپرسین ان شاء الله پاسخ از اونها رو بدیم. در رابطه با حق تجارت یا حق مالی زن در اسلام، بدون شک اگر ما یک پس منظر اسلام مورد مطالعه قرار بدیم و یک معلومات مختصر اگر بدیم، باز ما میتونیم بفهمیم یک به شکل مقایسه که قبل از اسلام وضعیت زنها، وضعیت مالی زنها یا در کل وضعیت زنها چگونه بود و بعد از اسلام، وقتی اسلام آمد، وقتی فجر بیداری اسلام طلوع کرد، حقوقی که به زنها داده شد چگونه بود. در قبل از اسلام زنها از تمام حقوقشان، یعنی حق مالی، خو اصلا یک مسئله قابل از این نبود که سر مردم فکر میکرد. زنان از اساسی ترین حقوقشان که زندگی و حیات بود محروم بودند و بقیه حقوقشان و حقوق مالی زنان وقتی شوهرایشان وفات میکرد، زنان به شکل میراث به مانند مال که از موروث باقی میمانه بین ورثه تقسیم میشد و همچنان مالی که دخترها می داشتن یا یتیما می داشتن کاملا از طرف اقاربشان غصب میشد و برای اونها چیزی داده نمیشد. بنان وقتی که اسلام آمد، نخستین حقی که برای زنان قائل شد و که حق اولیشان بود و حق حیاتشان بود که قرآن میفرماید که ویذا الموءودة سئلت، از زنان زنده به گور شده وقتی پرسیده شود در روز قیامت که به ای ذنب قتلت، به کدام جرم و گناه اونها مورد قتل و کشتار قرار گرفتن. و در ضمن خداوند متعال حق مالی زنان را هم تثبیت کرد. بناهن از نقطه نظر اسلام که اگر ما ببینیم که اسلام میگیم وقتی دین مساوات است، در کنار مساوات عدالت هم در نظر گرفته و اهلیت ادا و اهلیت وجوب زن و مرد کاملا مساوی هست و تمام حقوقی را که مردها از او برخوردار هستند یا حقدار هستند، زنان هم حقوق می داشته باشند و حقوق مالی زنان یک حق تثبیت شده در شریعت است. اگر ما یعنی یک کمی پیشتر از بعثت پیامبر صلی الله علیه و سلم و زمان بعثت پیامبر صلی الله علیه و سلم مورد مطالعه قرار بدیم، میبینیم که همسر گرامیشان حضرت خدیجه بنت خویلد زنی بود که تجارت پیشه بود و تجارت میکردن و بعد از او پیامبر صلی الله علیه و سلم به همین سلسله با اونا آشنا شدن، یعنی معرفتشان حاصل شد و بالاخره پیامبر صلی الله علیه و سلم با این زن بیدار و زن تجارت پیشه ازدواج میکنه و بعد از اینکه به اسلام مشرف میشن و پیامبر صلی الله علیه و به حیث پیامبر مبعوث میشه، یعنی حضرت خدیجه امو وظیفه خود بعد از اسلام هم ادامه میده، یعنی امو تجارتشه و نه تنها که از باب تجارت امو زندگی و عایشه و باطی خود میکنن، اسلام هم تقویت میکنن. هیچ موانعی وجود نداشته و حضرت خدیجه بعد از اسلام هم با همون تجارت خود، یعنی حضرت پیامبر صلی الله علیه و اسلام کمک میکردن و تمویل میکردن. و مثال بارز دیگه که در زمان خلافت حضرت عمر بن الخطاب از زنانی که در باب تجارت و کاروبار و چیز سهم داشتن یا دست خیلی بالا داشتن، شفا بنت عبدالله بوده. اونا کسی بودن که در بازار قیمت ها را
به اصطلاح از چی میکردن، مراقبت میکردن و میدیدن و بازار هم مورد تحقیق و بررسی قرار میدادن و این وظیفهشون از طرف خود خلیفه وقت حضرت عمر بن الخطاب برشان داده شده بود که اونها این وظیفه را پیش میبردن. بنابراین اسلام در کنار حقوق دیگری که برای زنان قائل شده، حق تجارت و حق داشتن مالکیت یک حق اصلی زن هست و باید به این حقشان توجه شود و این حقشان یک حق مسلم است که در نظر گرفته باید. سلامت باشین خانم شفیق. خانم مجاهد، اگر فرصت ها و چالش هایی که در برابر زنان تاجر در افغانستان وجود داره آنها را دسته‌بندی کنیم، به نظرتان 3 فرصت و 3 چالش بزرگ در برابر زنان تاجر چی بوده میتونه؟ السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با عرض ادب و احترام خدمت بینندگان ما، شنوندگان ما و شما و کارمندان محترم تلویزیون طلوع، آغاز به این میکنیم که شما فرصت های یعنی آگاهی و آموزش شرعی برای زنان، البته در بخش تجارت، یک فعالیت های مشهوره که در جامعه اینا داشتن مهیا بود و خوب است که اگر ما شما بتانیم که در قسمت فرصت ها بگوییم که این زمینه، این فرصت ها مهیا هست، بهتر مهیا هست که خواهرای ما میتونن که از اصول دین یا از طریقه آموزش تجارت حلال اینا بتانن که یک سلسله معلومات را دریافت باشن. و در ضمن از اون ما از پشتیبانی رسمی البته قانونی جوازها هست که برای خواهرای ما صادر شده که اینا میتونن با استفاده از این جوازها، از این زمینه‌ای که برای اینا ساخته شده در بخش تجارت اینا استفاده بکنن. و همچنان پلتفرم ها و نمایشگاه هایی است، بازارهایی است که خواهرها میتونن از او استفاده بکنن. خب باز هم در بخش نمایشگاه ها اگر ما شما بیاییم ببینیم که نمایشگاه ها هست، خواهرای ما شرکت میکنن، مگر متاسفانه به اوسمه که اینا بتونن از او مستفید شون، یعنی به یک نوع بتونن محصولات خود به خارج از افغانستان صادر بکنن یا یک زمینه را بسازن. این بسیار به خصوص برای خواهرها محدود است و این چیزی است که ما بتونیم ممکن سر از اینا کار بکنیم. و در قسمت محدودیت ها همی دسترسی به بازارهای جهانی است و سرمایه گذاری خارجی در داخل افغانستان است، یا مثلا ما شما میدانیم عدم حمایت عملی و پایدار است که در بخش مثلا پیشرفت زنان است. اگر ما بتانیم مثلا نبود کارخانه هایی که دو بتانه خواهرای ما به طور منظم بیاین کار بکنن، تعداد زیادی از به حساب سیستم اقتصادی خود مستفید شوند یا در قسمت اقتصادی اینا خودکفا شوند. البته مشکلات های زیاد را ما در جامعه میبینیم برای خواهرای ما و کمبودیت های زیادی هم هست که امروز نیاز است. ما میبینیم که الحمدلله امروز بسیاری از کارخانه ها ساخته میشه، اگر او از کارخانه های اماراتی است یا شخصی است. اگر ما چنین برنامه های تجاری را، چنین برنامه های را ما بتانیم داشته باشیم برای خواهرای ما، البته برای زنای ما، برای مادرای نانآور خانه ما، که کارخانه های ایجاد شود که زنای ما بتانه که از در بخش انجینری هم خواهرای ما باشن، در بخش کار تولیدات، در هر بخش برای خواهرها باشه که زمینه برای خواهرای ما و شما ایجاد شود. چرا که امروز بعضی خواهرای ما هستن، زیادتر خواهرای ما هستن متاسفانه اگر ما و شما میبینیم به تاریخچه افغانستان که جهاد بود، جنگ بود، اشغال بود و بیوه های زیاد داریم، یتیم های زیاد داریم و خواهرای ما امروز نیاز داره به مو پشتیبانی اقتصادی، به مو زمینه سازی که خواهرای ما بتانن کار کنن، فعالیت بکنن و با اصول شریعت اسلامی، با حیا و با حجاب، با طریقه که حفظ حجاب و حفظ شریعت باشه. مگر خواهرای ما نیاز به می دارن که اینا تشویق شون، اینا تقویت شون، نه که از نام از اینا استفاده صورت بگیره. سلامت باشین خانم مجاهد. خانم سیاپوش، به نظر شما در وضعیت فعلی و در شرایط فعلی حقوق شرعی که اسلام برای زنان تاجر داده به نظرتان چقدر تطبیق شده؟ به نام خدا، سلام علیکم، وقت همه بخیر و به امید از اینکه درهای بسته شده هر چیز زودتر بر روی زنای سرزمینم باز شود. امروز ادعای ما دین مبین اسلام است، اما متاسفانه که ما مطابق به دین مبین اسلام عمل کرده نداریم. او دینه که 1400 سال پیش تجارت حلال کرده، در قرآن کریم گفته شده، در سوره نساء گفته شده، اما امروز چرا فرق بین زن و مرد است؟ امروز ببینین، در صورت من میتونم یک زن تاجر خوب باشم که آموزش اول ببینم،
اما امروز درهای آموزش چرا بسته است بر روی ما زنا؟ در صورت من میتونم یک زن باشم که دین مبین اسلام گفته، میگه در اسلام نه تنها زن به عنوان محور خانواده معرفی شده، بلکه میگه شخصیت اقتصادی و مستقل داره. پس چرا ما زنای افغان امروز مستقل نیستیم؟ امروز ما باید یک حق ملکیت، حق استقلال مالی را برای ما داده، چرا نداریم؟ معادی اراز است ما زنای افغان چند سال بعد اگر درهای علم باز نشه، شاید ما تجارت پیشه ها همچنان در بخش بانوان نداشته باشیم، اقتصاددان شاید نداشته باشیم. متاسفانه بیاین که ما امروز مشارکت های اجتماعی که یکیش مشارکت علمی است، باید روی از این کار کنیم تا ما بتانیم مشارکت تجارتی، اقتصادی، سیاسی و همین گونه مشارکت های دیگر ما پیش بریم. متاسفانه که امروز ما را در وضعیت قرار داده که شاید چند سال بعد ما نداشته باشیم. مثال بتین که ما دیروزها تاجرایی داشتیم، دیروزها کارایی میکردن، در صورتی که پیغمبر خدا میگه کسی که کار میکنه او کی است؟ او دوست خدا است. پس امروز ما زنها چرا محدود در جامعه کار میکنیم؟ چرا چند درصد کار میکنیم؟ آیا ما سهم فرزندی دختری سرزمینه نداریم در این جامعه؟ یا کدام مشکل دیگه است؟ وقتی که ادعای حکومت امارت اسلامی اسلام است، شریعت است، ما خواهان دین مبین اسلام هستیم. او دینی هستیم که از آغاز برای زن آن حق را داده که در جهان اگر ما ببینیم 100 سال نمیشه که در دنیای غرب امروز که برای ما اونا میاموزانن اونا حق گرفتن، اما 14 قرن پیش برای ما زنای مؤمنین حق داده، حق ملکیت داده، حق استقلال مالی داده، حق تجارت داده، فعالیت‌های اقتصادی داده، حق کار داده برای ما، حق میراث. اولین دینی که میراث به خانم داد دین مبین اسلام داد. برای ما حق مشارکت سیاسی را داده. در زمان پیغمبر خدا حضرت محمد صلی الله علیه و سلم زنها آزادانه میرفتن، رأی میدادن، مشوره میدادن، نظر میدادن. اما امروز چرا ما زنها محدود هستیم؟ اصلا امروز در جامعه افغانستان ما مشارکت سیاسی زنها را نمیتونیم پیدا خب خانم سیاپوش، در جامعه خانم های هم وجود داره که مصروف کاروبار هستند، در تشبث یا هم در کاروبارهای کوچک. آنها را چگونه ارزیابی میکنید به نظرتان؟ اونا کارایی است که غیر رسمی خودشان زنای پر افتخار زرزمینم که همیشه ما میگیم اونا قهرمانا هستند و الگوهای نسل‌های فردا هستند، خودشان اون شغلا را پیش میبرن. ببینید همه شغلای شخصی است که پیش میبرن. خانم سیاپوش تشکر. خب خانم شفیق، به نظرتان شرع اسلام دیدگاهش در برابر استقلال مالی زنها مشخصاً چیست؟ طبعا خب یک خانم مصروف کار است، استقلال مالی را به دست میاره، عایدات داره، منبع عایدات داره. آیا زن حق از این داره که همه عایدات و همه منابع مالی خود بگیرن، آنها را به شکل مستقل مدیریت کند؟ چگونه یک زن میتونه و آیا میتواند در اسلام این زن بدون محرم شرعی آنها ارتباطات و یا معاملات تجارتی داشته باشد در عصر کنونی؟ تشکر، سلامت باشین. در مورد سوالتان قطعا بیشتر خواهرام صحبت کردن و سوال بیشتر شما هم کمی اشاره کردم. در سوره نساء این مسائل کاملا الله متعال بیان کرده، چون قرآن اسلام یک شریعتی است که واضحش یا وضع کنندهش خداوند سبحان است و خداوند حکیم و کاردانی است که تمام کارهای پروردگار به اساس حکمت است و پروردگار امو ضرورت ها و حالات بندگان خود در نظر گرفته قانون وضع میکنه و این یک موضوع خیلی مسلم و واضح و آشکار و مبرهن است که زنان استقلالیت مالی خود دارند در اسلام و هیچ کدام قیود و در اینجا وجود نداره. مثل که بیشتر آیت ما تلاوت کردم که خداوند متعال میگه للرجال نصیب مما اکتسبوا وللنساء نصیب مما اکتسبن، یعنی برای مردان از سهم و حصه از آنچه که کسب کردن و عیناً دوباره میگه و برای زنان نصیب و سهم است از آنچه که کسب کردن. این مفسرین میگن که الله متعال میتونست که در یک سیاق اردو را ذکر کنه، هم مردا را و هم زنا را، لیکن الله متعال خاص مردا را جدا ذکر کرد و زنا را جدا و علیده ذکر کردی. به خاطر از این بود که مبادا کسی در قسمت حقوق مالی زنا
بالا از اینها ظلم کنه یا این شکل دست کم بگیره. تأکیدی دارد. به شکل تاکید الله متعال حق زن را جداگانه در قرآن ذکر میکنه. بنابراین این یک حق سالم هست و یک حق ثابت می باشه و زن هر نوع دخل تصرفی که خواسته باشه در مال خود میتونه بکنه. البته شفیق چه خوب است یک چیز اینجا مشخص کنیم. خب اگر محرم شرعی نداشته باشه خانم میتواند این همه کارهای خود مدیریت کند یا خیر؟ امیر، من نقطه را میخواستم پیشتر ذکر بکنم که فقط در با مشوره و با همکاری یکی از محارمش، اونم نه به خاطر از که زن توانمندی از این کار نداره، فقط این به خاطر از است که سیانت بیشتر زن و به اصطلاح که مبادا زنان چونگان وقت فیصله هایشان احساساتی و یعنی فوری می باشه، عاطفی می باشه، به او خاطر اگر مردی در کنارش باشه، مثلا شوهرش، برادرش، پدرش، این بهتر است. در غیر از او یعنی زن میتونه که تصرف خود داشته باشه. طوری که پیشتر خواهر ما سیاپوش فرمودن که زنان در اسلام هم حق میراث دارن، هم حق مهر دارن. مهر یک حق مستقل مالی زن است و خداوند متعال در قسمت مهر میگه که و آتوا النساء صدقاتهن نحله، یعنی شما زنان را صدقات یعنی مهرشان را به خوشی، به کمال خوشی برشان بدین. یعنی یک حق مستقل است. نفقه زن تا وقتی که ازدواج نکرده، یک دختر خانم بالای پدرش و برادرایش می باشه. هر زمانی که ازدواج کرد بعد از اون نفقهش تمام مصارف مالیش مربوط به شوهرش می باشه. یعنی اگر چندی که زن هر قدر عایدات داشته باشه، حتی اگر به طور مثال ما $1000 هم عاید داشته باشه، خودش مکلف نه به نفق انفاق بالای خودش است، نه بالای هیچ یک از فرد فامیل خانواده‌اش است. ولی متاسفانه ما امروز می‌بینیم که زنای افغان ما همیشه قربانی دادن، همیشه این جرأت و شهامت از خود نشان دادن که کار کردن، زحمت کردن و حتی شوهرها و خانواده ها و اهل و عیال خود نفقه دادن، لیکن اسلام بالاش این لازم نکرده. دیگه مهمترین حقی که اسلام بر زن قائل شده او میراثش می باشه و خداوند متعال حق میراث هم همین گونه میگه للرجال نصیب مما ترک الوالدین والاقربون وللنساء نصیب مما ترک الوالدین والاقربون مما قل منه او کثر. برای مردان امو سهم و نصیبی است از آنچه که والدین و اقاربشان برشان ترک میکنه و بر زنها همچنان امین حق است که چیزی که برش والدین و اقاربش ترک میکنه مما قل منه او کثر معنیش است که چی او مال کم باشه چی زیاد باشه. یعنی وقتی کسی وفات میکنه اگر بسیار مال اندک باشه ده او هم دختر شریک است و هم پسر شریک است، هم برادر شریک است و هم خواهر شریک است. همین ترتیب زن شوهر از میراث میبره، شوهر زن. این هم یک حق مستقل زن هست که باید برش پرداخته شود و به می خاطر است که آیت‌های 10 11 12 و 13 سوره نساء به تفصیل الله متعال سهام را در قرآن مشخص میکنه که چی اگر مادر است، اگر جده هست، اگر دختر است، اگر خواهر است، اگر همچنان خانم هست، در کدام حالت کدام سهامی از میراث خود میگیرن. تشکر، سلامت باشین خانم شفیق. خانم مجاهد، اگر 20 سال گذشته ما با 4 سال اخیر که تحت حکومت امارت اسلامی است مقایسه کنیم، به نظرتان زنان تاجر همین 4 سال اخیر چگونه سپری کردن و چه تجربه ها را به دست آوردن؟ که در 20 سال گذشته خواهرها البته پروژه ها بود، بندش ها و امی تحریم های اقتصادی را البته که در افغانستان صورت نداشت. خواهرها کار میکردن، مسئول یعنی در بخش انجوا بودن، در بخش حمایت بین المللی هم رئیس اینا بود و سلسله های مختلفی بود که برای در قسمت تجارت بر از اونها آزادی نسبی داده شده بود، مگر مشکلات های خود همچنان داشتن. و اگر ما شما حالت فعلی مثلا وقت مسئله امنیتی بود، بعض مسائل دیگه بود که خواهرها کار میکردن مگر امو سیستم و اصول شریعتی که به نحوی که باید دو می بود نبود. و اگر ما شما حال را میبینیم، حال هم خواهرای ما کار میکنن در طول 4 سال گذشته، البته فعالیت دارن مگر او قدر که فعالیت باید داشته باشن نیست، متاسفانه کم دید است. و این را به حساب کسب و کار و امی سلسله از اینا که در بخش تجارت هست، این میتونه که گسترش پیدا کنه، میتونه که تقویت پیدا کنه. ما میتونیم که خواهرای ما که در طول همین 4 سال است که ما میبینیم پیشرفت های هست مگر کم است و این قلیل است. ما شما میتونیم سرزی اضافه داشته باشیم، مثل که ما پیشتر هم ذکر کردم که ما میتونیم کارخانه های را مخصوص به زنها اختصاص داده شود، ایجاد شود در بخشایی که خواهرای ما بتانن کار بکنن.
در بخشای تعلیمی مثلا خواهرای ما بخشای ایجاد بگرده که اونا در بخش آموزش تجارت حلال بیاموزن. بر از اونا زمینه هایی که مثلا پیشتر هم یادآوری کردم کورس های کوتاه مدت و دراز مدت بر از اینا ایجاد شود که خواهرای ما بتانند خود از اینا یک کسب و یک پیشه را بیاموزند، خودکفا شوند. و این می چیزهایی است که ما میتونیم و هم چیزهای مختلف دیگه که ما بتانیم خواهرها را در بخش رشد اقتصاد، در بخش رشد امی زمینه تجارتی که امروز در افغانستان برای زنا ایجاد شده این را ما شما بهتر بسازیم. و همچنان امی زمینه را که مثلا اتاقایی که هست یا مرجعی است که دو زنا البته برای زنا ساخته شده، او اتاقا و او پلتفرما که است، مثلا اتاق تجارت زنای افغانستان، صنایع و تجارت افغانستان، این یک پلتفرمی است که امروز جامعه اسلامی، جامعه جهانی، هر محل امروز یگانه مرجع فعالیت زنای افغانستان فی الحال در بخش تجارت امی مرجع است. امی مرجع را ما شما میتونیم که اگر یک رهبری درست شود، یک پشتیبانی درست از این صورت بگیره و یک پیشرفت درست صورت بگیره، ما میتونیم که از این برای خواهرای ما در بخش تجارت، در غیر از تجارت، در بخش آموزش، یعنی این امی اتاق بر از اونها یک پلتفرم بسازیم که خواهرها بتانن از این در بخش های مختلف مستفید شوند. خانم مجاهد تشکر. خانم سیاپوش، شما اگر به عنوان فعال حقوق زن صحبت کنید، به نظرتان زنان در فضای فعلی خود را چگونه میبینند در بخش تجارت؟ اگر ما ببینیم در هیچ آیات قرآن کریم، در حدیث شریف، هیچ وقت کار زنان را منع نکرده. تنها دین مبین اسلام یک شرط داره. میدونی شرطش چی است؟ میگه کرامت، عفت، امنیت زن حفظ شود. باز میگه بر ما ارزش قائل شد، باز میگه ما را محترم دانست، باز احترام بر یک زن قائل شد، در صورتی که ما شخصیت مستقل اقتصادی، اجتماعی، حقوقی، سیاسی دارم. ما چگونه میتونیم که درباره از بگوییم که زنها در افغانستان چگونه وضعیت داره؟ بیاین ما سوال میپرسیم، نه تنها از حکومت امارت اسلامی، از همه مردم افغانستان که ما زندگی میکنیم. در صورتی که مکتب متوسطه، عالی، دانشگاه بسته باشه، ما چی میتونیم یعنی آینده خود ببینیم؟ جامعه که میگه زن محدود میکنه، در حقیقت آینده خود محدود کرده. ما چگونه اینجا میتونیم ادعا کنیم که یعنی در این محدودیت ها ما چی کار میکنیم؟ بازم ما میتونیم بگیم زنده باد زنای افغان که در چنین وضعیت بازم صدا بلند میکنن، بازم زحمت میکشن، به عنوان دکتر، به عنوان معلم، به عنوان تاجر، به عنوان حقوقدان، به عنوان اقتصاددان، هر آن چیزی که هست بازم صدا بلند میکنه که میگه ماها هستیم، او کسایی که نیمه پیکر جامعه را تشکیل میدیم، او کسایی که مادرها هستیم، او کسایی که ما مادرای فردا میشیم، بازم صدا بلند میکنیم. تکرار کردیم، بازم تکرار میکنیم. او دینه که علم برای ما فرض دانسته. اما چرا امروز ما محدود هستیم؟ چرا امروز ما نمیتونیم به دانشگاه، به مکتب برویم؟ امروز ما سیاپوش نگوییم. بله، دختر خانم‌هایی هم داریم که بعد از اینکه درهای مکاتب بسته شده و یا درهای دانشگاه، خب آنها به یک شکل فعلا آموزش را دیدن، هم در بخش مکتب هم در بخش پانتون. اگر مشخصا در چارچوکات تجارت همین مسئله را واضح بسازیم، همین دختر خانم‌ها اگر آموزش دارن و به یک شکل به یک نحوی آموزش دیدن، چقدر از این فرصت ها میتونن استفاده کنن؟ در صورت جواز برای ما داده میشه، اما فرصت های کاری که برای ما نباشه، پس ما چه کنم اون جوازه؟ امروز ما فرصت های شغلی کاری میخوایم، امروز ما فرصت های علمی آموزشی میخوایم، امروز ما فرصت های اقتصادی میخوایم، تجارتی میخوایم. بیاین بپرسیم، بیاین که ما امروز چشم خود پد نکنیم چیزایی که حقیقت نیست او را بیان کنیم. امروز ما حقیقت باید بیان کنیم. تشکر خانم سیاپوش. بله، درنی ګډونوالې هم راسره دي په استودیو کې. له دوی به هم واورو چې له کومو میلمنو مو څه پوښتنه لري. مهرباني څه پوښتنه لري؟ سلام و درود خدمت شما مجری عزیز و مهمانان گرامی. سومن مصلح هستم و سوالم از خانم سیاه پوش بود که به نظرتان دور بودن زنان از تجارت چقدر میتونه روی اقتصادی کشور تاثیر بگذاره، مخصوصا کشورهای جهان سوم؟
سلام و احترام عرض میکنم خدمت همه حضار گرامی و مهمانان محترم. پروین الیاسی هستم. سوال اول من متوجه بانو سیاهپوش عزیز می باشد. از آنجا که شما در رابطه با اینکه اسلام اجازه تجارت و حق تجارت برای زنان داده، اسلام در صدر خود زنانی مثل حضرت خدیجه سلام علیها را دارد که یکی از بزرگترین تاجران مکه بود و حتی کاروان‌های تجارتی را نیز مدیریت میکرد. حضرت خدیجه سلام علیها هم سرمایه داشت و هم مدیر تجارت بود و هم مردان را برای انجام معاملات به کار میگرفت. درست است؟ با وجود چنین پیشینه، چرا امروز بسیاری از زنان افغان هنوز از حضور در تجارت باز ماندن و به نظر شما مشکل در کجاست؟ آیا پیروی نکردن قوانین شریعت اسلامی می باشد که زنان مراعات نمی کند؟ و سوال دوم هم متوجه بانو مجاهد عزیز می باشد. شما در لابلای صحبت‌هایتان از تجارت حلال، از صدور جواز و ایجاد فابریکه و مراکز آموزشی یاد کردید. آیا تا هنوز کدام طرحی برای گسترش تجارت زنان پیشکش شده برای مسئولان؟ اگر شده چه پاسخ دریافت کردین و اگر هم نشده آیا پلانی دارید؟ و اینکه نقش نهادهای دینی برای گسترش تجارت زنان چقدر میتونه مؤثر باشد؟ سلام عرض ادب خدمت شما حضار گرامی و یک سلام جداگانه به تمام بینندگان عزیز. امید است که جور و صحتمند باشین. ما یک سوال از بانو سیاهپوش دارم که در صورتی که ما وقتی که علم نداشته باشیم، ما چگونه میتونیم یک زن تجارت پیشه باشیم؟ سلامت باشین. تشکر. در نخست از شما میپرسم، خواهر ما سومن مسلح پرسان کردند، به نظرتان دور بودن از تجارت در کشورهایی که کشورهای سوم جهان شمرده میشه چه مشکلات به وجود میاره؟ متاسفانه که امروز اگر ما از جامعه خود که جامعه افغانستان از صحبت کنیم، دور بودن از تجارت، میتونیم بگوییم که ما یک کشور رو به نابودی میبینیم. چرا که اگر یک زن مستقل نباشه، اگر یک زن خودش استقلال مالی ملکیتی نداشته باشه، هیچگاه نمیتونه او زن پیش بره. دور بودن یک زن از تجارت و اقتصاد صدمه که به خود زن میرسه و می قسم صدمه بر جامعه میرسه. پس این ما میتونیم بگوییم یک نوع خشونت در جامعه، چی در جامعه افغانستان چی در کشورهای سوم. اگر ما ببینیم امروز در جهان امروزی همچنان 40% خانم‌ها تشکیل میده کارهای جهان فعالیت دارن. پس ببینیم که در جهان همچنان بی‌عدالتی ها هست که 40% است. ما امروز خیلی ها عقب ماندیم از بخش تجارت، از بخش اقتصاد، از بخش آموزش که خیلی مهم است، موضوع علمی. ما امروز عقب ماندیم. اگر این گونه ای دوام پیدا کنه، فکر کنم که جبران ناپذیر است. نه ما زنایی را جبران کرده میتونیم، نه هر حکومت که هست او را جبران کرده میتونه. بله، با امید از اینکه توجه صورت بگیره. بله. خانم سیاهپوش، یک سوال دیگر هم خواهر ما داشت، گرچه نامشان نگرفت، ولی گفتن در نبود کسب علم چگونه میتواند یک زن تاجر خوب باشه؟ جواب کوتاه داشته باشه. در صورتی که ما علم نداشته باشیم، آموزش نبینیم در مورد تجارت یا اقتصاد، چگونه میتونیم او را پیش ببریم؟ چگونه میتونیم او را شغل خود بدانیم؟ تشکر. سلامت باشین. خانم مجاهد، یک سوال خواهر ما مربوط شما میشد و آنها سوال کردند که خب تا هنوز طرحی را شما پیشنهاد کردین که بتواند خانم ها از آنها درست استفاده کند و چالش ها را از بین برده و فرصت ها را به وجود بیاره، و اگر طرحی را پیشنهاد کردین آیا نتیجه داده؟ جوابش چی بوده برای شما؟ تشکر از سوال خواهر ما. سوال خوبی را کردن. بله، ما کوشش از این کردم که امروز می خواهرای ما که در اتاقای تجارت هست امروز از این صحبت صورت بگیره. متاسفانه که جای را نگرفت، حقیقتا جای را نگرفت و اونا اصلا نمیخواین، اما از اون حلقه خاص خود دیگه از او وسیتر اینا نمیخواین که کسی حتی در حضور در هیئت بورد مدیره داشته باشن و هیچ وجه یک بهانه‌ای را براتون میسازن که اصلا نمیفهمین چه قسم. و ما مسئله از این که در حساب اتاق تجارت ما یک دفعه دیداریم، البته در این مورد امروز وزیر صاحب داشتم که گفتم که آیا می اتاق تجارت به خاطر که می یگانه مرجع ما و شماست، مثل که خواهرای ما ذکر کردن محدودیت‌های را در بخش‌های ما داریم
و پیشرفت های هم در بخش های داریم. اگر اینمی یگانه پلتفرمی که در پیش ما و شما وجود داره، اگر از این ما و شما با طریق درست استفاده بکنیم، ما میتونیم واقعا یک برنامه عالی را در اقتصادی را، علمی را، آموزشی را، کسب آموزی را برای خواهرای ما، برای تمام طبقه مناس افغانستان، در افغانستان ما و شما داشته باشیم. نه تنها در کابل بلکه در ولایات، نه تنها برای زنها، البته برای اطفال ما و شما، حتی برای اطفال ما و شما. چرا که مادرها که هستند اونا همگی اطفال دارن. بعضی مادرای ما هستن که خود نانآور خانه هستند، مگر اگر اونا میان در بخش آموزش و تجارت خیلی اطفال از اونا، ما بر از اونا هم حتی برنامه های را داریم. شما به سلامت باشین. تشکر. درنو سمرګرځو ویلاندې د میتل د میروسته د ځانګړي خبرونه دوام تر ګرځو. د ځانګړي خبرونې دوام ته یو ځل بیا ښه راغلاست. خانم شفیق، گرچه مسائل جزوی را شما اشاره کردین، به نظرتان اسلام در حدود و چوکات خود چی شرایط و چی خطوطی را برای زنان تاجر مشخصا ذکر کرده و اگر آنها را مراعات کنند پس اسلام هیچ نوع تصادم با تجارت زنان را ندارد؟ سوال بسیار زیاد خوبی بود، جزاکم الله خیرا. در مورد خطوط اسلام یا قواعد یا حدودی که اسلام وضع میکنه برای زنها همگی میفهمیم، علم داریم که طبعا زن هم یک محدودیت های خود در چوکات اسلام هم داره. نه تنها در باب تجارت، در هر عرصه که میخواد کار کنه او محدودیت ها را باید رعایت بکنه. من حیث مسلمان چون زن است و خداوند متعال خودش خطوط سرخ و قرمز را برش وضع کرده، در قدم اول امور رعایت کردن حجاب اسلامی می باشه، یک فضایی که در اونجا اختلاط نباشه بین زن و مرد، و ای که مستقیما زن خودش در تعامل اگر که مثلا کسی از جمله محارمش می باشه. حالا پیشتر من هم در صحبت‌های خود به اشاره کردم و خانم سیاه‌پوش هم اشاره کردن که حضرت خدیجه، یعنی حتی عرف در زمان جاهلیت هممی بود که خودشان مستقیما در تجارت دخیل نبودن، مردایی بودن که در بین به اساس فرمان از اینها کار تجارتیش پیش می‌بردن یا قافله های تجارتی را رهبری می‌کردن که یکی از سفرهایشان پیامبر صلی الله علیه و سلم هم امرشان شرکت داشتن که بعد وقتی پس برگشتن و تریفات یک سوال در اینجا میکنم خانم شفیق، این که در اون زمان خب اگر علم قیاس هم در نظر بگیریم خانم ها غلام داشتن و به شکل یک محرم شمرده میشد، میتونست هر نوع مشکلات را که می داشتن حل میتونستن. اگر به علم قیاسی ببینیم پس این مسئله را امروزه چگونه حل کرده میتونیم؟ سرمون نقطه ما می آمدم که حالی اگر مثلا یک زن وقتی استقلالیت تجارتی و مالی خود کاملا از نقطه نظر اسلام داره و زن میتونه تجارت کنه و کاروبار خود داشته باشه، مثل که پیشتر خواهر ما مجاهد صاحب طرف اشاره کردن، بناهن اگری که کسی در بین واسطه نمیتونه باشه یا مثلا زن خودش در ای باب تجارت دست داره، بنان مستقیما خود زن میتونه وارد معامله شوه. اما اگر سفرهای تجارتی ضرورت در کار باشه، بازور ما میفهمیم که شریعت زن را بدون محرم اجازه سفر نمیده تا اینکه یک محرم همراهش باشه. او در هر سفر در نظر گرفته میشه، حتی اگر این سفر حج و عمره هم باشه، زنا لازما باید با خود یک محرم داشته باشن که بدون محرم، حدیث بخاری و صحیح مسلم و بخاری هست که زن بدون محرم نمیتونه سفر کنه. بنان این یک سری محدودیت هایی است که خودش به نفع زن است، به خاطر آسانی کار زن است. یعنی این محدودیت ها تصور نکنیم که خدا نخواسته این محدودیت ها در حقیقت مانع راه کار زنان در تجارت یا در تعلیم یا در تحصیل یا در هر بخش دیگه هست. این نیست، بلکه خودش به اصطلاح آسانسازی راه کار برای زنان می باشه که اگر یکی از اولیای امورش باید این کار کمک بکنه و مشارکت بکنه، ولی اگر نبوده زن خودش مستقیم میتونه که از این حق خود استفاده بکنه و تجارت خود به هر شکلی که خواسته باشه او را پیش ببره. سلامت باشین خانم شفیق. خانم مجاهد از شما میپرسم، خب اگر ببینیم دسترسی به بازار جهانی کمتر است در این بخش، چی به زنان تاجر افغان و چی به آقایان تاجر افغان، به نظر شما و اگر بازار داخلی را میبینیم به شکلی هم گسترده تر نیست، به نظرتان واقعیت چی است؟ آنقدر زمینه‌ای که باید به تولیدات و محصولات خانم ها مساعد میشد فعلا هست یا خیر؟ چون امارت اسلامی میگه که ماها نمایشگاه ها وجود دارد، غرفه ها را میتیم به خانم ها میتونن مستقیما از آنها استفاده کنند و همچنان میتوانند بازاریابی کنند. به نظرتان به یک شکلی به یک نحوی واقعا هم حمایت است و یا خیر؟ تشکر خواهر. شما ذکر از این کردین که در بخش از که ما با چی نوا بتانیم در بخش محصولات زن
یا رشد بازاریابی را بر از اینا داشته باشیم. یا ای که ببینین نمایشگاه ها هست، مگر در نمایشگاه خواهرای ما زیادتر وقت ما که ازشان بشنام فروشات ندارن و او زمینه را که باید برای زنها ایجاد بگرده و یعنی فروشات دارن. اگر شما اگر 100% ببینیم ممکن 20% فروشات اینا دارن، ممکن 10% هم اینا کنکشن بسازن. در غیر از او بر از اینا دیگه زمینی نیست که اینا بتانن امو محصولات را خود که دارن. اگر او از صنایع دستی هست، اگر او از ترشی و مربا هست، اگر او از قالین است، یا او از ساختار زیورات است، یا هر چیز دیگه که هست، این بر از اینا به قسمی که باید باشه نیست. متاسفانه ما نیاز داریم برای پلتفرم هایی که امی محصولات خواهرها را به طریقه درست برشان یک پروموشن کنه، بازاریابی کنه. ما یک پلهای ارتباطی را امرای زنای تجارت پیشه در کشورهای اسلامی که هستن، امرای زنا به حساب یک اتاقی داشته باشیم. مثلا من براتون پیشتر هم ذکر کردم، امی اتاق تجارت زنا اینمی مرجع هست که اینا باید اینمی کارا را بکنن. بخش اینمی است که اینمی پیشرفت‌ها را برای خواهرها ایجاد بکنن. مردا خودشان میرن میتپن، تلاش میکنن، نمایشگاه داخل و خارج میشه، نشست‌های داخل و خارج میشه، از ارتباطاتی که دارن نسبت به زنا اونا میتونن استفاده بکنن. خانم مجاهد، من اگر دو برای سوال زنا دیگر از شما میپرسم مربوط به همین بخش. بله. اگر واضح تر شود. خب شما گفتین که باید روابط وجود داشته باشه و مربوط به اتاق تجارت زنا میشه. به نظرتان این مسئولیت از سطح صلاحیت همین اتاق بلند است و یا مربوط مقام‌های بلندتر امارت اسلامی می شود؟ یک سوال با یک باور عام وجود دارد که باید برای از اینکه بازاریابی به زنها شود به محصولات و تولیداتشان یک بازار کلی که مربوط خانم‌ها باشه، فروشنده، دکاندار و کسایی که مشتری هستند، کلا باید بازار خانم‌ها باشه. به نظرتان فعلا کدام زمینه وجود دارد که چنین عمل انجام شود یا خیر؟ سوال اول شما را سوال کردین که آیا این فقط مربوط اتاقهای تجارت و صنایع زنا میشه؟ نه، این به سطح بالاتر میتونه که یعنی تصمیمات از سطح بالاتر در بخش‌های بزرگتر البته گرفته میشه، مگر این برنامه ها یا این طرح‌ها و این سلسله ها باید از طریق اونمو پلتفرم. اگر من میرم مثلا به حساب یک زنی که در جامعه فعال هستم یا به حساب از اینکه یک تاجر هستم، من میرم برای از اونها یک طرح میتونم او بخد از طرف یک شخص میه. اگر از طرف اتاقا برای مثلا معاونیت سیاسی رئیس الوزراء برای از اونها یک طرح پیش میشه یا به وزارت تجارت یک طرح پیش میشه، ما اینی برنامه را میخوایم داشته باشیم. از طریق اتاقا صدا قوی تر است، واضح تر است، قوتمندتر است، اثرگذارتر است و این بخش از اونها است. اونها فعلا چی میکنن؟ یعنی بالاخره هماهنگی به سطح بالای باید وجود داشته باشه. بله، به خاطر که برای زنها در بخش تجارت هر بخشی که باشه برمیگردن میگن برین شما عضویت از اتاقای تجارت زنها بگیرین، امرای از اونها هماهنگی بکنین، با هماهنگی از اونها بیاین پیش ما. این تو یک سلسله هست. وقتی که ما شما در سطح رهبری رئیس عامل و رئیس بورد هیئت مدیره و دیگه ما کسایی را داشته باشیم که اونا فقط فکر خود و منم داشته باشن و اصلا حاضر از این نباشن که دیگه خواهر را بپذیرن، مفکوره از او را حتی یک خواهری که اگر مغز و مفکوره و طرح و برنامه داره او را اصلا نمیخواین که در اتاق در دور بغلشان باشه، میگه اگه بیایه بر ما زمین مشکل جور میشه. تشکر خانم مجاهد. و خود امارت هم که هست، در امارت اسلامی افغانستان هم ما سر از اونها هم صدا میکنم که شما یک شفافیت را اگر یک مرجع را برای زنان شما اجازه دادین که اتاق تجارت و صنایع افغانستان زنان است، خیامو مرجع را شما در رهبری و در سیستم از یک است اونطور یک خواهر ما را، خواهرای ما را که هستن ماشاءالله استعدادهای زیاد را داریم، کس را انتخاب بکنیم که واقعا لیاقتش داشته باشه، دلسوزی بتونه بکنه و یک برنامه داشته سلامت باشه. باشین، بخیر باشین. خانم سیاه‌پوش، خب اگر برای زنان تاجر افغان حقوقشان را طلب میکنیم، به نظرتان حقوق واقعشان چی است که باید برایشان داده شود؟ مشخصا اگر درجه بندی کنیم. البته اگر ما ببینیم در قدم اول باید اونا آموزش ببینن که حق علمشان هستن و در قدم دوم باید فرصت‌های تجارتی را برشان مهیا کنه، چی در داخل افغانستان چی خارج از افغانستان. منظورتون از فرصت‌های تجارتی چی است؟ اگر مشخص بگویید.
اولشی که پیشتر شما ذکر کردین که برای اونا جواز کار داده میشه. درست است که جواز کار برای ما داده میشه، اما فرصت های شغلی نداریم. باید برای ما کار داده شود. یک زن تجارت بشه باید کدام کارا را انجام بده. اگر اونا در صنایع دستی فعالیت دارن باید برشان زمینه ها را مساعد کنه تا بتونن که اونا خوب بتونن تولیدات خوبی داشته باشن. اگر اونا در بازاریابی مهارت خوب دادن، استعداد خوب دارن، باید برشان زمینه ها مساعد شود تا بتونن اونا را به خوبی پیش برن. اگر عمیق قسم اونا در مارکتینگ، اگر موضوعات زیادی هست اگر ما بگیریم شاید شون. هر کدام استعداد خاص خود امروز داره. امروز سعی کنین قالین افغانستان در جهان نام داره. امروز اکثریت حضور خانم‌ها آماده میکنه. زمینه ها را برای از اونها مهیا کنه. ما تنها نمیخوایم که برای ما جواز بده اما کار نباشه. ما دوست داریم در کنار جوازی که برای ما داده میشه فرصت های شغلی همچنان زیاد باشه تا ما بتونیم یک افغانستان عاری از جنگ و عاری از خشونت داشته باشیم. انشالله حکومت امارت اسلامی همیشه خواهانشان دین مبین اسلام است و از ما زنای افغانم خواهان ما دین مقدس اسلام است. چرا حق و حقوقی که در دین مبین اسلام بر زن داده شده، چی در قسمت تجارت و اقتصاد، چی در قسمت حقوق، چی در قسمت اجتماع، هر آن چیزی که در قسمت آموزش، ما خواهان از او هستیم. ما دیگه نمیخوایم که در حد شعار و گفتار باشه. ما دوست داریم که حق خود داشته باشیم. اولین حقی که ما میخوایم حق ابتدایی ماست که حق تعلیم و تحصیل است. سلامت باشین. تشکر خانم سیاهپوش. خب خانم شفیق، اگر بپرسم در جامعه اسلامی تا چه حد خود جامعه اسلامی میتواند زنان تاجر را حمایت کند؟ خب نقش خانواده، نقش دولت و در کل نقش جامعه چیست؟ تمام از اینا میتونن نقش خود داشته باشن و نقش هر کدام از اینها در جای خود مؤثر است. مثلا اگر فرض مثال یک خانم، یک دختر خانم امی صلاحیت استعداد پروردگار برش داده، مثلا که صنایع دستکاری میتونه داشته باشه یا مثلا بافت قالین از ایناست، در محیط خانواده باید زمینه برش مساعد شود. بعد از محیط خانواده برآمده وقتی طبعا این میخواد که در کار خود پیشرفت داشته باشه، چون که یک زن هست که به اصطلاح دست کار داره، پروردگار می صلاحیت استعداد داره، اینجا دولت اسلامی مکلفیتش است که باید زمینه کاری را برای افرادی که کار میخواین بکنن و حتی برای کسایی که نمیخواین بکنن. یعنی زمان یک جامعه ترقی میکنه و پیشرفت میکنه که زمینه های کاری در فراراه تمام مردم به اساس توانمندی هایشان، به اساس ظرفیت هایشان، به اساس استعدادهایشان گذاشته شود. و زمانی که در یک جامعه این فرصت های کاری گذاشته نشود و از طرفی امروز به روز اقتصاد مردم رو به خرابی باشه و مشکلات و اقتصادی و این مسائل باشه، ما طبعا دیگه از او جامعه غیر از اینکه به طرف رکود و به طرف بدبختی دیگه کدام چیز از ما تصور نمی داشته باشیم. در زمان خلافت حضرت عمر بن خطاب وقتی قحطی آمد در مدینه، اینا خودشان یک فرمان جاری کردن، فرمان رسمی از دارالخلافه به تمام والیان خود که قحطی آمده و اگر کسی دست دوز قطع میکنه من دست از او قطع میکنم. ببینین که یعنی این وقتی بوده که مردم مشکل داشته، بناهن به اساس این یک مشکل حتی یک حکم الهی، یک حکم قرآنی و شرعی معطل کرده می شود، چون که مردم در حالتی که اقتصاد بد باشه مثلا قحطی داد بکنه، خود طبعا مردم به خاطر نجات جان خود شاید دست به بعضی از جرم و جرایم و دزدی و به اصطلاح چیز به این مسائل دست بزنه، حتی این حکم معطل میکنه. بناهن مسئولیت دولت اسلامی که مسئولیت بسیار زیاد بزرگ است، مثل که حدیث میگه کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته، و در قدم اول این معنی است که کلتان مسئول هستین، شبان هستین و همگیتان از مادونتان، یعنی کسانی که تحت دستتان هستن، زیر دستتان هستن، شما مسئولیت دارین. و در قدم اول پیامبر باز مسئولیت ها را به اصطلاح درجه بندی میکنه. در درجه اول، در رده اول چی را میگه؟ مسئولیت امام میگه. امام از کسانی که در زیر دستشان هستن مسئولیت داره و امام، تعریف امام در فقه اسلامی کسی است که رهبریت یک جغرافیای اسلامی را به دست می داشته باشه و او مسئولیتش است. در روز آخرت پیش پروردگار او پاسخده هست که وقتی نتانه اون مسئولیت های شغلی و کاری را برای افراد جامعه خود مهیا بسازه که اونا بالاخره به مشکلات روبرو شوند، دست به انتحار خودکشی بزنن که ما متاسفانه شاهد تو واقعات خیلی دلخراش هستیم، یا مشکلات همی سفرهایی که به بیرون مردم دارن، مثلا به ایران با وجود از اینکه از اونجا مهاجرین به زور اخراج کرده میشن، لیکن با آن هم جوانای ما هنوز تلاش دارن به ترکیه، به چقدر مشکلات. چرا؟ مگر جانشان عزیز نبوده؟ اینا به خاطری که یک لقمه نان پیدا کرده باشن، به اصطلاح یک مصدری به خاطر پیدا کردن رزق حلال داشته باشن، وقتی در اینجا زمینه برشان مساعد نیست،
است اینها جان خود به 100 خطر روبرو میکنن و این ریسک به خود میگیرن. اگر در خود افغانستان ما مثل که پیشتر خواهر ما مجاهد میگه ما به سر خزانه خود نشستیم، یعنی افغانستان الحمدلله از تمام منابع طبیعی پروردگار چنان ایره به اصطلاح غنی ساخته، ولی ای کاش ما تو افراد خبره، افراد با تجربه، افرادی که عالم باشن، دانشمند باشن و متخصص در همین موارد داشته باشن که منابع را استخراج کنه. ما در هر کاتگوری افراد خود ما میتونیم که برشان زمینه های کاری را میسر بسازیم که اینها یک لقمه نان حلال و با ابرو را بر خود به دست بیارن. خب تشکر خانم شفیق. خانم مجاهد اگر شما هم کوتاه جواب بدهین، یک سوالی که زیاد مطرح میشه بین خانم ها و زن هایی که میخواین تاجر باشن یا متشبث باشن همین است که اگر از صفر میخواهیم ما شروع کنیم مشکلات زیادی است که در دم رایشان ممکن بیاد و چالش های موجود داشته باشد. به نظرتان فعلا اگر یک زن میخواد از صفر کار شروع کنه چه چالش های در دم رایشان می باشه و همچنان در چنین وضعیت اداره هایی که ذی‌دخل هستند و مشکلات و چالش های خانم ها مربوط آنها می شود چقدر میتونن و چقدر مسئولیت دارن که چالش ها و مشکلات آنها را حل بسازد؟ سوال خوب را کردین خواهر. ببینید اگر خواهر ما میخواین امروز متاسفانه که مشکل اساسی جامعه ما، یکی از مشکل‌های اساسی جامعه ما مشکلات اقتصادی هست و اگر ما میخوایم یا خواهر ما میخواین که بیاین و در عرصه تجارت یا در عرصه یک متشبث شوند، اینا نیاز به این دارن که یک اطلاعات درست بر از اینا داده شود، یک مرجعی باشه که بر از اینا یک معلومات درست داده شود، یا کورس های باشه که اینا بتونن از این کورس ها، از این کورس های حرفه، کسب یا هر سلسله دیگه که است، اینا بتونن از یک استفاده خیر را بکنن و یک تصمیم درست‌تر را بگیرن. امو پول، امو سرمایه خود که میخواین اینا، من زنای را بشناسم که بیچاره فقط 1-4 دونه چوری طلا داشتن و امو را خواستن بفروشن که یک ماشین بگیرن و از او یک دستاورد داشته باشن، یک ترشی را پرتن یا یک مربای را. یعنی واقعا زنای ما امروز نیاز داره و کسب علم، با پیشرفت در بخش رشد اقتصاد از اینا و گنجانیدن یا برابر نمودن زمینه که زنها از او بتانن اطلاعات درست داشته باشن که بتانن یک کار را، آغاز را، یک تجارت را از او بکنن. اول بیاموزن تجارت حلال درست، مگر تجارت حلال در کدام بخشی ها میخواین برن؟ اگر هر کدام بیان ترشی و مربا بسازن خب بازم نمیشه. در صنایع دستی تولیدات زیاد است، متاسفانه ما مارکتینگ نداریم. بیاین که ما خواهرها را ببینیم که در کدام بخشا خلاقیت از اینا رو ببینیم. ممکن یک خواهر ما در بخش کامپیوتر بسیار عالی میفهمه، از اون ما چی نو استفاده کرده میتونیم. دیگه ما در یک کسب دیگه هست، دیگه ما در یک فهم دیگه هست. ما اینموتور یک تیم های مختلف را بسازیم که خواهرای ما که نیاز به چنین آغاز را داره، بر از اونا ما بتانیم یک رو مدل عالی شویم. و در ضمن از پیشتر شما از خواهر ما ذکر کردن در قسمت از یک ما از منابع طبیعی ذکر کردم یا سرمایه، یا خواهر ما شفیقه جان هم ذکر کردن، خانم عابده، که ما برتانی را میگم که ببینین یک زن مسئولیت از او در خانه هست که او در بخش حفظ آرامش محبت خانه خود، در بخش تربیت فرزندان صالح و اصول شریعت، البته با غیرت و همت افغانی و جهادی، و همچنان در بخش مدیریت رزق حلال و اخلاق خانواده و حفظ حیا و عفت. این زنا، ما زنای نمی یک گلگو هستیم، نه تنها در او بخش. زن آسو یک مادر است، یک مهندس نسل است. ما زنا امروز زن به حساب یک امت است، به حساب یک زن دختر امت است. یعنی بخش‌های مختلفی است که در بخش رهبری، در بخش جهاد قلم، جهاد اقتصادی، امروز یعنی کار را که ما و شما آغاز کردیم یا میکنیم، یا قدم را که ما برداشتیم که با چی نوع ما بتانیم از همین منابع طبیعی ما برای زنای ما زمینه ایجاد. چرا همیشه مردا باید که امی سلسله را پیش ببرن؟ اگر منابع طبیعی است، اگر معادن است، فقط مردا، در هر بخش فقط مردا. بیاین درست است بخش امی استخراج مردا بکنه، بخش دیگه شه که زنا میتونن یک جواهر پیش از اونا میای او رو ببینن که کدام کوالیتی هست، چی است، او را تقسیمات بکنه که ما از خود نمایشگاهی داشته باشیم، نمایشگاه دائمی بر افغانستان در بخش جواهرات از طرف زنا، نمایشگاهی که فصلی باشه
درست است؟ واردات افغانستان را داشته باشیم، زمینه را مساعد، لابراتوار را داشته باشیم که زنای ما در اونجا کار کنن. سلامت باشین. امروز ببینید، ببخشید همین موضوع را میخوام اضافه بکنم. از معادن مثلا زمرد مبرایه، زمرد میره به بولی، زمرد ما در اون چی ترکیبا و کیمیای دیگه هم داریم، اون نمیره که حداقل چک شو که قیمت از او دقیقاً چی است. او باید اول در لابراتوار بره، اون بکمل یک معاینه شوه، برای از یک سرتیفیکیت داده شوه، بعد از این جواهر میتونه بیای بری بولی که قیمت از او چی است. فرصت ما محدود است، اگر کوتاه بگوین. بله، ما زنا هم میتونیم، با ما زمینه باید مساعد شوه. تا کی؟ نه تا کی همون یک چند نفر محدود شانده شده. امروز هر کدام ما همین خواهرای ما که در استیج است، همینایی که ما شما، من خودم یک مادر تنها هستم، سرپرستی 2 طفل ما دارم. ما اگر درک شما را نکنم، خیلی درک ما را خیلی کی میکنه؟ ما صدای شما را بلند نکنم، صدای ما را کی بلند میکنه؟ امروز نیاز است که صدا بلند شوه، گفته شوه. بزرگای با وقار و با علم و با فهم امارت اسلامی ما، اونا درک از این دارن، به شرطی که همین زیربنا و همین کسایی که در پایینا کار میکنن اینا به طریقه درست پیش برن. تشکر خانم مجاهد، فرصت ما محدود است. بله خانم سیاهپوش، خب اگر شما یک طرح یا چارچوبات را پیشنهاد میکنید که حداقل حقوق زنها در آن محفوظ باشد و حداقل زنها بتواند سهم بزرگتر و وسیع‌تر تجارت را داشته باشد، کدام طرح خواهد بود؟ در نخست یعنی خواست همه زنای افغانی است که مطابق به دین مبین اسلام، مطابق به شریعت اسلام همه ما خواهان هستیم، چرا که بالاترین موقف در دین اسلام زن داره. تقریبا 14 قرن پیش بر ما حقایق داده که امروز جهانی که پیشرفته است اونا تقریبا فکر کنم 100 سال پیش نمیشه. طرحی را که ما میخواهیم داشته باشیم یا برنامه‌ای که ما میخواهیم داشته باشیم، البته نه تنها به زنای افغان، به آینده افغانستان میخواهیم داشته باشیم. در قدم نخست ما زنها دوست داریم که علم بیاموزیم، آموزش ببینیم و بعد از او ما دوست داریم نه تنها چون دین مبین اسلام زن گفته به عنوان محور خانه معرفی کرده، باز بعد از او گفته که شخصیت علمی، اقتصادی، اجتماعی، حقوقی همچنان داره. به خاطر چی؟ ساختن جامعهش. در ضمن که خانواده را میسازه باید جامعه را بسازه. و ما دوستدار از هستیم، میخواهیم مطابق به دین مبین اسلام و یک زن افغان که سالهای سال است ما درگیر مشکلات ها بودیم نبودیم. بیاین که سوال بپرسیم از همه زنها. ما نمایندگی اینجا که شیشتیم صحبت میکنیم از میلیون ها زن افغان رنج دیده میکنیم. ما نمیگیم در 20 سال گذشته ما وضعیت خوبی داشتیم، نداشتیم. اما طرحها بر روی ورق بود، اما هیچ وقت تو تطبیق عملی نشد. اگر امروز ما زنها بخوایم طرح داشته باشیم یا برنامه داشته باشیم برای آینده زنای افغان، در قدم نخست بازم تکرار میکنم، ما دوست داریم در قدم نخست علم بیاموزیم. او درهایی که نباید بسته باشه که امروز بسته است، او باید باز شود و بعد از اون ما میریم سر شغلایی که باید زنها را انجام بده. کدام شغل ما دوست داریم و کدام شغل ما استعداد داریم. گرچه زنای افغان همیشه دارای استعداد فوق‌العاده بودن که جهان ثابت ساخته و من مطمئن هستم فرداها نه تنها در سطح افغانستان، در سطح جهان شاید نام ما زنای افغان گرفته شود. ما به طرح نیاز داریم که در او زن ساخته شود. تشکر خانم سیاهپوش، زنده باشین. خب فرصت محدود داریم خانم شفیق، حدود 1 دقیقه. از نگاه و دیدگاه اسلام چالش هایی که فعلا در جامعه وجود داره به نظرتان چی ها است و آنها را چطور میتونیم حل بسازیم؟ فقط 1 دقیقه. چالش هایی که امروز در جامعه متاسفانه ما با روبرو هستیم، مثل که خواهر ما اشاره کرد، مسدود بودن درب تعلیم و تحصیل در روی دختر افغان ما هست که امروزی کلانترین چالشش. و اگر روی از این دوباره تجدید نظر صورت نگیره و این دربها باز کرده نشوه، ما 30 سال بعد، 50 سال بعد، 100 سال بعد شاید کسی را نداشته باشیم، نه در بخش معلم و نه در بخش سیاست و نه در بخش
طب که مثلا ما امروز به قلت دکترها از گذشته به مشکل مواجه بودیم و حالی هم مواجه هستیم. من فکر کنم اساسی ترین مشکل همی است. خدا متعال در قرآن می فرماید که فعلم انه لا اله الا الله. قبل از توحید بر ما علم لازم قرار داده و نخستین آیت قرآن هم اقرا است، بخوان. قبل از اینکه قرآن با او قدر احکام نازل شود، خدا متعال فرا گرفتن را بر ما فرض گردانید. به خاطر از اینکه بدون علم ما نمیتونیم که راه خود پیدا کنیم، نمیتونیم که به اهداف خود رسیدگی کرده باشیم. دیگه باز تجارتی مسائل خوب جایش باشه. بناهن بزرگترین مشکل امی است که ان شاء الله ما امیدوار هستیم. خانم مجاهد، بسیار کوتاه مشخصا 30 ثانیه فرصت داریم. 3 خواست مشخصتان و 3 پیشنهاد مشخصتان به دولت چیست؟ کوتاه. درهای مکاتب و درهای علم و تعلیم و او قسمی که باید برای خواهرها ایجاد بگرده و دروازه ها باید باز شوند. اگر برای مکاتب خصوصی یا بر دارالمعلمین خصوصی اجازه داده شده، اما سلسله ما میتونیم در مکاتب دولتی هم به یک نوع تطبیقش بکنیم و او را ایجاد بکنیم. معلمین را استخدام بکنیم که خواهرها بتانن بر علم برگردن، مثل که خواهر دیگه ما مشارکت کردن علم. و بخش دیگه که از زمینه سازی برای رشد اقتصاد زنا، هر برنامه‌ای که از اگر فابریکاها هست، اگر طرحها هست، مثل که یک طرح در بخش همین منابع طبیعی افغانستان در قسمت جواهرات است. البته اینمی مسائلی است که ما بتانیم در بخش رشد اقتصاد خواهرها، در بخش آموزش علم خواهرها و آستین بر بزنیم و ببینیم که چی ممکناتش است و چی نه این دروازه ها بزرگتر و وسیع‌تر شود که تا خواهرای ما بتانن هم در بخش آموزش علم و هم در بخش رشد اقتصاد اینا ترقی کنن و یک جای پیش برن و مستحکم شوند. چرا که مادرها که هستن نسل های آینده ما و شما را تربیت میتن. اگر اینا علم ندارن نمیتونن. اگر اینا اقتصادشان ضعیف هم هست، باز هم اینا نمیتونن. و هر دو صورت یکیش ملزم و لازم است. سلامت باشین. خانم سیاهپوش، بسیار فرصت محدود داریم. به نظرتان حل مشکلات کنونی برای زنان تاجر چی است؟ بسیار کوتاه در چند نقطه مشخص. حل مشکلات خانمای تاجری است که باید حکومت امارات اسلامی بر زنان توجه کنه و همچنان ما زنای افغان باید متحد شویم، یک جا شویم، هم صدا شویم تا بتانیم کار کرده که حکومت امارات اسلامی زمینای خوب را بر ما مساعد کنه و درهای بسته شده را باز کنه. سلامت باشین. تشکر. اوس مرګرزو په استودیو کې خويندو ته څه پوښتنې لري؟ مهرباني څوک پوښتنه لري؟ به نام یاد خدا. سلام و درود محضر شما بانو محمدی عزیز و مهمانان شما، همچنان بیننده های خوب تلویزیون تلونیوز. آرزو دارم خوب صحتمند باشین. من اسناد باور هستم. سوال اولی که من دارم مربوط بانو سیاهپوش میشه. شما من حیث فعال حقوق زن از آدرس کشور افغانستان چقدر صدای زنها و دخترای افغان را به گوش سران دولت و جهان رساندین؟ سوال اولم از خانم مجاهد بود. زن چقدر تاثیر در بخش رشد اقتصاد دارد و اگر شما یک زمینه برایتان مساعد شود، چی اقدامات اولیه‌ای برای زنان در بخش حقوق اقتصاد انجام میدید؟ اوس مرګرزو د خويندې پوښتنې به زموږ میلمنې ځواب کړي. یک سوال دیگر هم خواهر ما حسنات باور داشتن، گفتن شما من حیث فعال حقوق زن چقدر صدای زنان افغان را به گوش مسئولین و به گوش جهان رساندید؟ نه تنها ما، همه زنای افغان امروز کوشش میکنن که صدایشان بتونه. اول حکومت امارت اسلامی البته گوش شنوا پیدا کنن که بشنون، بعد از اون جهانیانی که همیشه در حد شعار بوده، هیچ وقت در کنار ما نبوده، ما صدا بلند کردیم و متاسفانه که شنیده نشده. یک خواهر ما سوال کردن، گفتن که شما از چنین مساعد ساختن راههای تجارتی و یا روابط تجارتی صحبت کردین. خب کسایی که میخوانن کار از صفر آغاز کنن، به نظرتان از کجا باید آغاز کنن؟ من خودم یک مثال براتون بگویم که من اینا افغانستان هستم، همینجا زندگی میکنم و در جامعه فعال هستم. از یک بنیاد خیریه هست. اینا در بخش ساختار اینمی مرکز علمی و آموزشی که برای زنا، البته که اختصاص خاص برای زنا و برای اطفال داده شده در بخش آموزش عرفه و کسب، سر از این کار دارم و فعالیت های مختلف تجاری و رشد اقتصاد دیگه هم دارم. یعنی واقعا از صبح که من بیدار میشم تا خود شام من مصروفیت های را دارم و در ضمن از اون در نوشتاری کتابم هم مصروف هستم. مگر موضوع اینجاست که ما به چی نوا بتانیم. اگر یک خواهر ما میخواین که آغاز بکنن، ما باید یک زمینه را در افغانستان برای زنها ایجاد بکنیم که با اصول شریعت اسلامی و فقه امام اعظم
امام ابو حنیفه رحمت الله علیه باشه بله. که با او حساب خواهرای ما بتانن هم علم بیاموزن، هم حرفه بیاموزن، هم اینا رشد اقتصاد داشته باشن بله. و اینا هم بتانن در جامعه فرصت کم فعال بهترین باشن. جواب بتین. شما یک خواهر دیگه ما پرسان کردن، گفت زن چقدر تاثیر در بخش رشد اقتصاد دارد و اگر به شما فرصت داده شود در این بخش چی کارهایی را انجام میتین؟ بسیار کوتاه اگر جواب بدین. اگر بر من چنین یک فرصت مهیا شود، ما از ریشه شروع میکنم. مشکل ارزیابی کردیم، دیگه هم ارزیابی میکنم. ما تیم های مشورتی رو میسازیم که خواهرای ما خودشان بیاین امرای ما مشورت بتن، ما بتانیم در هر بخشی که نیاز امروز در جامعه برای زنا هست، چرا که ما زنا مهندس اینمی جامعه هستیم، ستون فقرات اینمی جامعه هستیم و نیاز به ساختار و پیشرفت و ترقی داریم. من کوم لطاس خد د پونتون استاد غلی عبده مجدي شفیق او دغه راز د الفجر فرح پرختي بنسټ مسؤل غلی فرح مجاهد او ترڅنګ د خزو د حقوقو فعال او مننه کو د خزو د حقوقو فعال غلی تفسیر سیاپوش ډیره مننه او لطاس هم مننه کو درنو خويندو خبرونه مو هم پرم دي ځای پاتې رسیدل تاسو لیدونکو هم مننه کور مودان مختم ښه